این نقاشی بر اساس ساختمانی در بلوار کشاورز و در همان محل کشیده شده است. در گذشته، نقاشان باید قبل از شروع نقاشی رنگ را در حجم زیاد در کارگاه می ساختند و در قوطی‌هایی نگهداری می کردند. ولی ابتکاری هوشمندانه، یعنی فروختن رنگ در تیوب، به آنها اجازه میداد به بیرون از کارگاه در شهر یا طبیعت بروند و نقاشی کنند. تا قبل از آن، نقاشان مشاهدات خود را در دفترچه‌هایشان طراحی و بعد در کارگاه از روی حافظه به نقاشی تبدیل می‌کردند. بعدها استفاده از دوربین و عکس به طور قابل توجهی جای حافظه و کار در محل را گرفت. در نتیجه دیگر لازم نبود برای کشیدن یک منظره ساعتها در فضای آزاد بنشیند. نقاش از روز قبل تصمیم گرفته به نقاشی برود. او گاهی بی قصد نقاشی در محل مورد نظر به دنبال ایده های جدید می گردد. از مشاهدات قابل توجهش عکس می گیرد. یا از روی آنها در دفتری که همراه دارد طراحی می کند. البته ممکن است بدون اینکه بداند قصد نقاشی چه موضوعی را دارد به نقاشی برود و به این امید باشد که با پرسه زدن موضوع خوبی را شکار کند. وسایل کار باید قبل از عزیمت آماده شوند. قلموها را ابتدا با پارچه و تینر روغنی تمیز می کند. سپس با مایع ظرفشویی اضافه رنگ را بیرون و قلموها را آب می کشد. در زمستان پوشیدن چند لایه لباس و جوراب و همراه داشتن دستکش و کلاه الزامی است. در این شرایط هوای سرد بیشترین تأثیر را روی دستها، پاها و گردی صورت می‌گذارد. احساس سرما در سراسر بدن پس از 3 ساعت نشستن بدون تحرک نتیجه‌ای قابل انتظار است. وسایل کار شامل رنگ‌ها، قلموها، پالت، صندلی تاشو، پارچه، لباس کار، سه‌پایه، چراغ در شب و MP3 پلیر و همچنین دفترچه خاطرات، موبایل و دوربین برای مستند کردن کار می شود. او نباید از 1 ساعت قبل از عزیمت چیزی بنوشد، زیرا نوشیدنی و هوای سرد برابر است با احساس شاش در میان کار نقاشی که امکان پذیر نیست. زیرا او نمیتواند وسایل کار را در محل رها کند و به دستشویی برود. معمولاً بعد از اتمام نقاشی فشار شاش به قدری است که نقاش باید در حالی که نقاشی را در دست خود نگه داشته به یک دستشویی عمومی مراجعه کند و سپس به کارگاه خود بازگردد. مسئول توالت عمومی از اولین افرادی است که هر روز نتیجه کار را می‌بیند. نقاش فاصله کارگاه تا محل نقاشی را پیاده می رود
و حتی اگر در مورد موضوع مطمئن باشد، کماکان با نگاهی تیز به دنبال جرقه‌های دیگر می‌گردد. بعد از نهایی شدن محل نقاشی، بساطش را می‌گستراند. برای مستند کردن کار، دوربین را در محل مناسبی کار می‌گذارد و نقاشی شروع می‌شود. او روزها از 17 رنگ و شبها از 18 رنگ استفاده می‌کند. بعد از گذاشتن رنگ‌ها، کمی روغن برزک یا تربانتین را در روغندان می‌ریزد. او بسته به موضوع، سایز، دما، محل یا حس و حالش ممکن است از دو روش معمولش یک روش را انتخاب کند. یک روش که به ریختن تربانتین در روغندان مربوط است، روشی است که نقاش بعد از کشیدن طرح کلی ابتدا با کمک تربانتین یک لایه رقیق از ته‌رنگ روی سطح بوم می‌گذارد. سپس یک لایه رنگ ضخیم روی لایه قبلی می‌کشد. این روش وقتی که فرصت زیاد است یا هوا خیلی سرد نیست یا بوم سایز نسبتاً بزرگی دارد به کار می‌رود. در روش دیگر، بعد از کشیدن طرح کلی، بدون کشیدن زیرلایه، یک لایه بسیار غلیظ از رنگ نقاشی را شکل می دهد. این روش که میزان بیشتری بداهه دارد، در فرصت کم یا هوای سرد مناسب است. نقاش با کمک دستها کادرش را پیدا می کند. او در دفترش می نویسد: سؤال من از خودم وقتی نقاشی می کنم این است که چطور می توانم این چیز که می بینم را با رنگدانه ها روی یک سطح نسبتاً صاف نشان دهم. برای همین معمولاً به یک موضوع خارج از ذهنم برای شروع نیاز دارم. مثلا انعکاس این برج را در شیشه های ساختمان روبرویش می بینم. اعوجاج و رنگ های تیره شده برج چالش خوبی به نظر می رسد. چطور می توانم بدون تصویرسازی جزئی، طوری که شخصیت قلمموها، بافت بوم و حجم رنگ را حفظ کنم، اعوجاج، براقی و تیرگی شیشه ها را نشان دهم. برای همین نقاش موضوعاتش را ساده انتخاب می کند. در مورد اینکه چه چیزی باید نقاشی کند، مته به خشخاش نمی گذارد. به اینکه چطور باید این کار را انجام بدهد فکر می کند. با خودش فکر می کند وقتی موضوع ساده ولی جذابی همچون بلوار کشاورز سر خیابان خانه‌اش وجود دارد، چرا باید وقتش را برای پیدا کردن موضوعات پیچیده تلف کند؟ بلوار کشاورز سر خیابان خانه‌ای است که در آن زندگی می کند. او در کنار راننده تاکسی ها، دستفروش ها، آتش نشان ها، نگهبان ها و سایر افراد می نشیند و همانطور که آنها در معرض دیدش هستند، در معرض دید آنها به نقشش در شهر می پردازد. این کار برای رهگذران جالب است. سرشان را 180 درجه می چرخاند. لحظه ای متوقفشان می کند. کنجکاوشان می کند.
به سمت خود می‌کشاند و در نهایت گاهی تبدیل به مکالمه‌ای کوتاه می‌کند. شما گرافیست هستید؟ اکثر رهگذران این سوال را می‌پرسند. از وقتی دوربین به دست همه افتاد، نقاش در ذهن رهگذران مرده است. چرا اگر می شود از این ساختمان عکس گرفت، یک نفر باید بنشیند و آن را نقاشی کند؟ به چه درد می خورد؟ نقاش سؤال برای دل خودت این کار را می کنی را با شغلم نقاشی است پاسخ می دهد. رهگذر می پرسد یعنی بعداً می فروشی؟ سوالات متداول دیگر در مورد نام مدیوم و سبک نقاشی است. این رنگ روغن است یا اکریلیک؟ قیمت این رنگ ها چقدر است؟ نام سبک شما چیست؟ چقدر طول می کشد تا این نقاشی را بکشید؟ آیا بعداً که رفتید آن را کامل می کنید؟ بعضی ها اجازه می گیرند تا عکاسی کنند. کودکان از همه کنجکاوترند. از بزرگترشان میپرسند چی داره میکشه؟ یا بلند میگویند آنها هم نقاشی کردن را خیلی دوست دارند. بعضی ها تا جایی که چشمشان کار کند سرشان را میچرخانند و در حالی که بزرگترشان دستشان را میکشد دور میشوند. هر نقاشی بین 1 تا 4 ساعت طول می کشد. نقاش این مدت روی صندلی نشسته و با بیشترین دقتی که برایش ممکن است به موضوعش می نگرد. سپس در ذهنش جهت، بافت، میزان روشنی یا تیرگی و رنگ قسمتی از قاب را تصور می کند. بعد رنگ را روی پالت می سازد و آن را با جهت و بافت مورد نظرش با ضربه قلممو عملی می کند. این کار را تا تمام شدن نقاشی ادامه می دهد. در این میان چیزی جز این 4 موضوع اهمیت ندارد. و هر بار که یک ضربه قلممو زده می شود، این 4 ویژگی برای ضربه بعدی دوباره باید بررسی شود. این بررسی گاهی آگاهانه و گاهی بر اساس شهود است. بعضاً در اثر سرما، خستگی یا عدم تمرکز می تواند از روی ندانم کاری باشد که به نقاشی مزه می دهد. او گاهی از چاقو یا کاردک برای ایجاد بافت‌های اضافه استفاده می کند. بازی کردن با حجم ظریف رنگ روی بوم، با قلممو یا چاقو، فعالیتی لذت بخش و قسمت مهمی از تجربه ساخت نقاشی است. نقاش در حال تولید یک شیء است. شیئی نسبتاً مسطح که با روی هم گذاشتن مواد به وجود می آید. برای همین علاقه دارد در کشیدن نقاشی تا جایی که می تواند رد پای ابزار و مواد کارش را واضح تر کند. بالاخره لحظه ای می رسد که قضاوت نقاش بر تمام شدن کار است. در این لحظه نقاشی را از روی سپایه بر می دارد
و در جایی روی زمین می‌گذارد. برداشتن نقاشی از روی سه‌پایه به این معنی است که نقاش دیگر چه از کار راضی باشد یا نه به آن دست نخواهد برد. او وسایل را جمع می کند نقاشی را در دست می گیرد و به کارگاه باز می گردد. تا قبل از اینکه نقاشی را در اتاقش روی زمین نگذارد و زیر نور مناسب آن را بررسی نکند، نمیتواند در موردش قضاوت کند. گاهی لازم است 1 روز، 1 هفته، 1 ماه یا بیشتر از انجام نقاشی بگذرد تا به قضاوتی نهایی در مورد آن برسد. تا آن موقع ممکن است خودش دیگر صاحب نقاشی نباشد یا اینکه دیگر هرگز آن را دوباره نبیند. نقاشی شیئی است که دیر یا زود او را ترک می کند.